یعنی حیات هستم برای جامعه برای وطنم خدمت میکنم. اگر گروه شخصیت امروز ضد صلح و امنیت، ضد این شهرنامه، ضد وحدت ملی، ضد احیای تاریخیتان دست بالا می شود، باید پیشرفتن دشمنی ملت تاریخ، دشمنی مردم تاریخیتان و دشمنی دولتی تاجیکستان است. رحم پروردگار ما آمد، نور حق بر دیار ما آمد. جنگ بنیاد سوز ما بگذشت، صلح بنیاد کار ما آمد. زندگی سخت تر ز مردگی بود، حالفی زنده دار ما آمد. کوی و برزن پر از گدایان بود، وقتی جود و نثار ما آمد. از سر ما از آتشان بگذشت، گلفشان بهار ما آمد. پیر کنعانا چشم تو روشن، یوسف دلفگار ما آمد. اختر نحس از سر ما رفت، اختر سخت یار ما آمد. کوهسارا ببخش پستی ما، کوهسارا ببخش پستی ما. ننگ و ناموس و عار ما آمد. جنگ دیوانوار ما بگذشت، صلح در انتظار ما آمد.